توی این ویدیو میخوایم که ابزارهای مورد نیازمون رو نصب کنیم. اولین چیزی که باید نصب کنیم SQL سرور هستش که من توی این ویدیو نسخه 2022 و انترپرایز رو نصب میکنم. اینجا روی گزینه دیسک ایمیج فایل کلیک میکنیم، میایم اینجا روی استاپ کلیک میکنیم، یس رو میزنیم. اگه نمیدونید که از کجا میتونید دانلود کنید، توی قسمت کامنت ها بنویسید که آدرس لینکش رو براتون بفرستم. زمانی که این صفحه براتون باز شد، میاید این قسمت اینستالیشن رو میزنید. توی این قسمت روی این گزینه اول کلیک میکنید نیو SQL سرور و منتظر میمونیم که صفحه برامون باز بشه. این صفحه که باز شد، میایم اینجا رو گزینه نکست کلیک میکنیم. اینجا فایل های مورد نیاز رو نصب میکنه. میایم تو قسمت بعدی دوباره روی نکست کلیک میکنیم، دوباره روی نکست. اینجا بر اساس فایلی که دانلود کردین خودش انتخاب میکنه. میاید این گزینه تیکش رو فعال میکنیم و روی نکست کلیک میکنیم. اینجا دوباره این تیک رو میزنیم، نکست. این قسمت میایم این گزینه رو غیر فعال میکنیم، بعد روی نکست کلیک میکنیم. اینجا فیچرهایی که مورد نیازمون هست رو میتونیم انتخاب کنیم. حالا اگه بعداً چیزی نیاز داشتین میتونید به اینها اضافه کنید. من میام این گزینه رو فعال میکنم، اینم میزنم، به قسمت دیگه نیاز ندارم. اینجا هم جایی که فایلتون نصب میشه رو میتونید ببینید که اگه نیاز داشتین تغییر بدین میتونید با استفاده از این گزینه انجام بدین. بعد از اینکه انجام دادید همه این گزینه ها رو روی نکست کلیک میکنین. توی این قسمت هم برای اینستنستون یه اسم قرار میدید. اگه قبلا چیزی رو ثبت نکردید میتونید از گزینه دیفالت استفاده کنید، ولی من چون قبلا ثبت کردم میتونم یه اسم مثلا نوید کد رو انتخاب میکنم. اینجا هم آیدیمو چون قبلا استفاده کردم یه میذارم و روی نکست کلیک میکنم. توی این قسمت نیازی به تغییرات نداریم، روی نکست کلیک میکنیم. اینجا میتونیم مود اتنتیکیشن رو مشخص کنیم. اگه میخواید فقط روی این سیستمی که دارید نصب کنید و از طریق ویندوز بهش دسترسی داشته باشید، گزینه رو فعال کنید. اگه هم میخواید از حالت ویندوز و هم از حالت سروری استفاده کنید، میایید از حالت میکس مود استفاده میکنیم. تو این حالت باید یه پسورد هم براش ثبت کنید. یوزرنیم ادمینستریتور اسی هستش. پسورد هم چیزی که مد نظرتون هست رو اینجا میتونید بنویسید. بعد از این کار روی گزینه Add Current User کلیک میکنید که اسم یوزرتون اینجا ثبت بشه و روی Next کلیک میکنید. فیچرهایی که انتخاب کردیم اینجا بهمون نشون میده. روی اینستال کلیک میکنیم و بر اساس اطلاعاتی که ثبت کردیم نصب شروع میشه. خب بعد از اینکه نصب انجام شد، این صفحه رو میتونید ببینید که بهتون میگه نصب کامل انجام شده بر اساس چیزایی که انتخاب کردیم، فیچرهایی که انتخاب کردیم و اینجا روی کلوز کلیک میکنیم و SQL سرورمون آماده است. دومین چیزی که نیاز داریم یه IDE هستش که ما میایم از SSMS استفاده میکنیم یا SQL Server Management Studio که نصبش چیز خاصی نداره. میاید رو گزینه ستاپ کلیک میکنیم، یس رو میزنیم، روی اینستال کلیک میکنیم. اینجا میتونیم پروسه نصبمون رو مشاهده کنیم. SSMS کاربردش اینه که ما کدها رو تو SSMS مینویسیم، یعنی یه حالت IDE برای SQL سرور هستش که همه کارامون توی این محیط انجام میشه. وقتی که نصب تمام شد روی کلوز کلیک میکنیم و توی این قسمت میتونیم نرم افزار رو باز کنیم. اینجا توی این قسمت اتنتیکیشن چند تا گزینه داریم. ما با دو تا موردش کار میکنیم. یکی ویندوز اتنتیکیشن، گفتیم اگه SQL روی همین سیستم نصب باشه میایم از این استفاده میکنیم. اگه SQL سرورتون روی یه سرور یا یه سیستم دیگه نصب بود و شما با اون در ارتباط بودین، میایید از SQL سرور اتنتیکیشن استفاده میکنید. اینجا باید سرور نیم یا IP شو داشته باشید، اینجا وارد میکنید. لاگین یا یوزرنیم که گفتیم SA هستش و پسوردی که تعریف کردیم.
این اسکرین رو همون سیستم خودتون نصب کردین، میاید اینجا سرور نیم رو میذاریم روی لوکال هاست که میشه همون ویندوز اتنتیکیشن و روی کانکت کلیک میکنیم. بر اساس دیتابیسی که ساختیم اینجا اطلاعات رو به ما نشون میده. این قسمت دیتابیس رو باز کنیم میبینیم که اینجا دیتابیسی رو نداریم. همچنین اینجا میتونید از گزینه نیو دیتابیس استفاده کنیم که یه دیتابیس جدید بسازیم، ولی این یه مقدار برای این آموزش سخت میشه که دیتابیس رو طراحی کنیم به چه صورت باشه، جدولا رو طراحی کنیم و کلی اطلاعات باید به صورت دستی توش ثبت کنیم. راحت تر اینه که ما بریم یه دیتابیس رو از اینترنت و سایت هایی که هست دانلود میکنیم، اینجا ریستورش میکنیم و به صورت آماده و تستی میتونیم توی آموزشمون ازش استفاده کنیم. برای این کار کافیه وارد این لینک توی توضیحات یا دیسکریپشن قرار میدم وارد بشین. من میام از این گزینه برای سال 2022 این دیتابیس هر کدومو که بخواید میتونید انتخاب کنید. من میام از این استفاده میکنم. روش که کلیک بکنید براتون دانلود میشه. بعد از اونجایی که دلیل تنظیمات ویندوزتون احتمال داره SSMS به فولدر دانلود دسترسی نداشته باشه، بهتره که روشو عوض کنید. من انتقالش میدم به درایو دی و فولدر دیتابیسی که برایش ساختم. آدرسی که فایل توش قرار داره رو کپی میکنیم، میایم توی SSMS روی دیتابیسز کلیک راست ریستور دیتابیس، اینجا میایید دیوایس رو انتخاب میکنیم که بگیم فایلمون رو دیوایس یا همون سیستممون هستش. این دکمه کلیک میکنیم اد، توی این قسمت آدرسی که کپی کردیم رو پیست میکنیم، فایل رو انتخاب اوکی، روی اوکی کلیک میکنیم، اینجا فایل رو بهمون نشون میده. میایم روی دکمه اوکی کلیک میکنیم. همونطور که همون پیام میده ریستورمون با موفقیت انجام شده. اینجا میتونید لیست جدولاشو مشاهده کنید تو قسمت تیبلز. توی ویدیوهای بعدی میریم سراغ دستورات سلکت و ور که به اطلاعات داخل این جدول ها ببینیم چجوری میتونیم دسترسی داشته باشیم. مرسی که ویدیو رو مشاهده کردید. فراموش نکنید که ویدیو رو لایک، شیر و کامنت بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید.